اینجا ایالت کالیفرنیا، مزرعه کلانتر، اقامتگاه، بوردریه. بابا ساختمون سازه‌ای چی شد؟ آماده شد دیگه؟ هم دیگه تقریبا آره کاراش شده و دیگه با بریم سراغ بعدی. بفهمید. خیلی خوش اومدید. بسیار عالی، دست شما درد نکنه. بله جالب شد برای ورود مهمون. خب من چه کار باید بکنم بگید؟ شما گلابو که میگیریم من بعدش یکی دیگه هم برمیدم دست شما در نکنه. بفهمید. تشریف بیاریم ببینید. بله. اینجا حالت گنجه داره. ببخشید خواهش می‌کنم بفهمید. عذر میخوام، فقط سرتون رو مواظب. نه خواهش می‌کنم. قربون تو برم. مرسی. مادر زن شیفت عوض کرد. هیچ چی دیگه نداره، فقط عدس قرمز و پیاز روغن و خانم تایید کردن که کمک میکنید. ببینید استاد، اگر من تو خوردن کمک نکنم رو دستش میمونه. الان در کیک بازی میکنم. یعنی در واقع این از 1200 سال عمر این بناهایی که الان خشت و گلی رو نشون میده. کماچ شیرینه، این کماچ شیرین، اینم کماچ گوه. ما الان داریم میریم آقل. بفرمایید. جوونه. آره. تخم گشنیز، کنجد، گل زرد. جان آیوی جشن ببینید ما اینجا یک چهره رو داریم به نام فرابهر. هرچی گفت واتر آمدیم چی بگیم. ما بعد چند وقت شد اومدیم ابوالفضل جان؟ خیلی. الان دوباره 7-8 ماه 1 سالی شد. آره پارسال فکر کنم دقیقاً درسته. تو آره. زمستون پارسال بود. پارسال زمستون بود. ما یه سفر جدید و البته سفر جنوب وقتی آغاز میکنیم اول یک حاضری در مرور میبد میزنیم دیگه. الان شب هنگام رسیدیم اینجا، ابوالفضل جان زحمت کشیدن دارن آتیش درست میکنن و نمیدونم حالا میخوان چی کاری کنن. حالا انشالله یکی آتیش بزنیم چای بخوریم. سلام مادر سلام، چی برای آورده؟ بیا سید اومده مادر. خوبی مادر؟ احوال شما؟ حال شما خوبه؟ خوبی؟ سلامتی انشالله. چه خبر؟ ببخشید مزاحمتون شدیم ما. سلامتی انشالله. قربون شما. سلامت باشین انشالله. سر حالی الحمدلله. از این کلا نمدی هست ها؟ بعد ما هم کل سر پسرم گذارم. درستی ها. منم ببین دستن نمیذارم که کسی کلام ورداره. بلافاصله که کلام ور میدارن دوباره کلام میذارن. خیلی خوش اومدید. قربون شما. خدا نکنه خوش اومدید. خدمت شما میرسیم. بفرمایید. خوش اومدید. به به آتیشی شد وسط زمستان در بهمن ماه. روستای مرور میبد یزد خدمت آقای طاهرنیا و خانواده هستیم که همش مزاحمت. درود بر شما. زنده باشید. خیلی خوش اومدید. قربونت عزیزم. بابا آهن رو میگیری؟ من سرما شد رفتم شالم بستم. آهن رو دیره اونه بعد. گوشم داره یخ میکنم. نمیخواد مادر. مراسم چای دم کردن عادی نیست ها. چای بهلیم و گل. این جوش اومده آقا بهلیمو و گل.
کنم. بفهمی؟ درود بر شما. به به داماد. بله میشناسیم بابا. حال شما خوبه؟ سلامتی انشالله. یالا سلام، شما خوب هستید؟ خیلی خوش آمدید. قربون شما. شما خوب هستید؟ حالتون خوبه؟ سلامت باشی. الله خیلی خوش اومدید. سلامت باشین. یه چک دارید. خوبی انشالله. سلامتی آقا سید. شما خوب هستید؟ قربون سید. اکرم خانم چطورن؟ خوبن انشالله. سلام برسونم. سلامت باشین. بچه‌ها خوبن که انشالله. میدونم که علاقه داری. گر ز حال دل خبر داری بگو، ور نشانی مختصر داری بگو. راه را دانم ولی تا کوی دوست، ره گر مختصر دانی بگو. خب این هم اکرم خانم. سلام، بفرمایید. خوبی؟ سلامتی انشالله. خیلی خوش اومدید. قربون شما. اون چیه اکرم خانم دستتون؟ سیب شستم براتون. دست شما در نکنه. بفرمایید. زنده باشید. بفرمایید. خیلی خوش اومدید. بسیار عالی. دست شما در نکنه. اکرم خانم از دلمه ها چه خبر؟ دلمه ها رو دیدی گذاشتیم خیلی زیاد اومدن گفتن. یکی گفت آقا اینطوری درست کن، یکی گفت دنبشو بشین، یکی گفت نه باید بپزی، یکی گفت نه. گفتیم آقا آره گفتیم آقا نه خیلی رنگارنگ شد و خیلی خوب شده بود، برای همین توجه زیاد میکردن. زنده باشید. ممنونم. بسیار عالی. خیلی خوش اومدید. آقا صبح بخیر. صبح شما بخیر. چیکار داری میکنی؟ به به. مورد چه عرض کنم؟ یه صبحونه عجله‌ای رنگارنگ هم شده. یه اینو دیگه میتونیم هر چی اسمشو بذاریم دیگه. املت ایتالیایی. اینم این کماج با چی درست میشه؟ ببین همین خمیری که باش نون درست میکنیم، خب بعد روغم میریزیم توی یکی ظرف، یه چونه خمیر میذاریم توشو، میذاریمش تو تنور، بعد دوباره یه مدت که گذشت میچرخونیمش این ورش هم میرسه. چقدر نرم و خوشمزه آره است. آره خیلی بعد خیلی هم پخته درست. حالا مثلا مغزش چیز هست ولی چون خمیره به قول ما ور اومده و خمیر خمیر چیزه پخته نفق نمیکنه آدم. بسیار عالی. جاتون خالی. درود بر شما. میریم صبحونه رو میخوریم و ادامه برنامه. سلام، صبحت بخیر عمو شاهرخ. شما خوبی عزیزم؟ قربونت برم. چطوری؟ سلامتی؟ خانواده خوبن؟ قربونت برم. سلامت باشی. قربونت بزرگواری. سلامت باشی. همگی خوبن، سلام دارن. ما داریم با دوستامون حرکت میکنیم بیایم سمت شما عمو شاهرخ. چقدر دیگه طول میکشه؟ ببین ما از مرور راه بیفتیم تا میبد یه 20 دقیقه و جمعاً یه نیم ساعت 35 دقیقه دیگه انشالله پیش شما. یه سوال فنی. جان دلم. ما با لباس سنتی باشیم. آره عزیزم، شما خودتونی. لباس رسمی عمو زرتشتی شد. آره الفاظ این ساختمون سازی چی شد؟ آماده شد دیگه؟ دیگه تقریبا آره کاراش شده و دیگه با بریم سراغ بعدی. آره دیگه ما اون دفعه مورد توجه قرار گرفت. سازه خشتی یا ابرخشت یا معروفه سوپر ادو.
خب میبینم بازم آداب کردی. آداب شدم. آره آداب شدی. خب بریم. آن دیگه داریم بریم ده. خب آره بابا ما همیشه وقتی از اینجا از کوه میرفت شهر ما داریم بریم ده. و حالا هم خود داریم بریم مزرعه. حالا داستان مزرعه هم بهت میگم. و اینم زمستون روستای مروه با کوههای سر به فلک کشیده و سرده و فکر نکنید که یزده و الان که وسط زمستونه باید گرم باشه، نخی سرده. و این سازه های سنگی که معمار ابوالفضل احمدشی کشیده، این خونه سنگی که البته دستکنده، قبلا هم دیدیم، میتونید به ویدیوهای قبلی ما مراجعه کنید و ببینید. و ما میریم و این هم یک ماشین توییتای قدیمی یادش بخیر. من با ماشین خارج میام، شما با ماشین خودت. بله بفهمید. در میبد هستیم و به اتفاق آقای طاهرنیا و آقای داوودی میریم برای مزرعه کلانتر. مزرعه کلانتر. مزرعه کلانتر اکثرشون زرتشتی نشینن دیگه، درسته؟ بله کلا روستا زرتشتی نشینه. بله به قول خودشون مزرعه. بریم مزرعه. از میبد داریم میریم مزرعه. از میبد میریم برای مزرعه. درود بر شما، با ما باشید. این یک مستند بی‌نظیری خواهد بود. خب اینم ورودی روستای مزرعه کلانتر. اون سکه وسطش چیه؟ سکه فکر کنم طرح هخامنشی رو داره، دور هخامنشی. بله چقدر زیبا. یک سکه هخامنشی نماد میدون اول روستاست و روستان کاملا خشتی همشون بوده. بله خونه قدیمی و خشتی و قدمت داره دیگه اینجا. داستان خود روستا رو دیگه انشالله باید از Uncle Shahrokh بپرسیم. کوچه های سنگ فرش و خانه های خشتی و اقامتگاه بومگردی اینا همینجاست. موزه هوم. این یکی چطوری مرد؟ درود بر شما. صبح شما بخیر. صبح شما بخیر. حال شما. بنده موسوی هستم. حال شما خوبه ان شاء الله. بنده هم شاهرخ، درود بر شما. معروف به عمو شاهرخ. عمو شاهرخ. خوشبختم. نظر لطف شما. بفرمایید ما در خدمتیم. درود بر شما. درود بر شما. احوال شما؟ حال شما خوبه؟ سلام. چطوری خاله خوبی؟ سلامتی؟ قربون شما سلامت باشید. خیلی دلتنگ بودم. یه آدابی دارن آقا سید. بله. جالبه برای ورود مهمون. خب من چه کار باید بکنم بگید؟ شما گلابو که میگیرین بله به خودتون میزنین، به صورتتون میزنین، یعنی عطریه که به خودتون میزنین و آینه رخ زیبای خودتون رو میبینین، سر وضعتون رو چک میکنین. اینه که چقدر زیبا. خوش آمدگویی به بفرمایید اینجا. بفرمایید اینجا عمو شاهرخ. خیلی جالب، خیلی جالبه. آینه رو هم میگیرید جلوی مهمون، درسته؟ بله عزیزم. که خودشو ببینه، مثلا یه وقت من ببینم الان کلام چطوریه ببینم. آفرین. خوب. خیلی خوش آمد. قربون شما. گلاب خب این بوش هم آدمو زنده میکنه. اصلا گلاب که عطریه که به خودتون میزنید. بله. و اون آینم که روشنایی بله. و زیبایی خودتون رو میبینید و اون چقدر خوب که این رسوم انعکاس مثبت رو به خودتون برمیگرده. این رسم هنوز نگه داشتید. چقدر جالب. دست شما در نکنه. ممنون. سپاسگزار. بفهم. چقدر جای خونه زیبایی هم دارید. به به. عینک رو درست کن. عالی. خیلی عالی. ممنون. من برداشتم یکی دیگه هم برمیدم. دست شما در نکنه. بفرمایید. بفهمید. بفرمایید. خیلی خوش آمدید. به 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 به. به به. خیلی خوش آمدید.
روستای مزرعه بونگردی شیرین و فرها. نه فعلا اون چین فرهاد سال شیرین و شاوه. پس قصه‌ش هم واسه من تعریف کنیم. چه اتفاقی افتاد؟ خاله مادر زنه مامانه نرگس خانم. مامان شما؟ من یه زن دارم مادر زنه. ازشون نگهداری میکنیم همینجا. نه نوبتی. خاله منم میخوام یاد بگیرم. بفرمایید شما بفرمایید. این جالب. خدمت عمو شاهرخ و همسرشون هستیم در آشپزخونه منزل. و این چی الان می‌ریزی؟ حیوانی میکنم. دال. خب چقدر دال قرمز. عدس قرمز. عدس قرمز. بله. ها و عدس میگن دال. این عدس سیاه داریم و این قرمز اینو بهش معروفه دال. دال. بعد میشورمش. بله. دالو میذاریم روی دال میذارم بجوشه. بعد پیاز روغن و پیاز و سیر رو داغ میکنم بهش اضافه میکنم. حالا من کمک کنم به نه یه پیاز دارم 2 تا سیر. این بهش میگیم دختر خونه، معروفه به دختر خونه. دختر خونه این سریع کارا رو انجام میده. بله. به کیا میگید شما جهان دیده؟ مثل من نیمه جهان دیدم. من هم یعنی سالمندان نمیگیم اصلا نمیخوان بگن پیران. میگه چقدر مقاومت کرد تا بگه یعنی معادل همون پیر در واقع میگن جهان دیده. جهان. بله پیاز سرخ میکنیم و اون عدس قرمز اون داره میپزه همچنان. داره. اون رو میذاریم بکشه خوب لاب پس بده. لاب پس. این گواره بهش میگیم نانو برای بچه هایی که استفاده میشه. این 120 سال 130 سال عمرشه، خدمتیه که این داره. چوب حالا گردو باید باشه. حالا از قدیم همینطور هم باقی مونده همینجور سالم. اینه که ما گذاشتیم به حساب ببینن که قدیم چجوری گواره برای بچه ها بوده. این خود به حساب قیچی قدیمیه، انباره مالا آهنگری قیچی انباری. اینا از میخ طویله کوچیک باریک گرفته تا بزرگ که ما الان اینجا بزرگ. کلیدای رومی به حساب ببینید. کلیدا که الان ما اون طرف اقامتگاه خودش کلید رومی که داریم از کوچیک گرفته تا بزرگ ما در اینجا داریم. کلید مال تو تجس دست میکنین در رو باز میکنن، کلونا رو باز میکنن. این قفل کلونه در واقع. بسیاری. و جهان شادان است و به پندار نیک، چو پندار گفتارت نیک شد، میبینی همه دنیا به کردار نیک. چقدر زیبا. این بالا چی الان آویزون کردیم؟ این برای یخچال قدیم استفاده میشده که زیر بادگیر که غذا روش میذاشتن این یه هفته نگهداری میشده. بهش میگن چاوش. اون چپی هم که گوشت توش میذاشتن که زنبور و مگس و اینا روش نشینه. این چپی ها منظور که همین چیزای حصیری رو میگید دیگه؟ دستباف حصیری. غذاهایی که فاسد شدنی بود اونجا آویزون میکردن یا بمونه. چراغ‌های که ما استفاده میکردیم قدیم همینطور که میبینی این چراغ پیسوزه که با روغن بیدنجیر که مثل لوبیا هست خط خطی سیاه. بله. اینو به حساب روغنشو میگرفتن برای سوخت. کنجولش هم به حساب توفالش هم برای گاو و گوسفند استفاده میشد. بله. بعدش اومد چراغ موشی که نفت اومد. بعد چراغ بادی. بعد چراغ گرسوز که انواع مختلفش اینجا هست. این ترازو 2 طرفه که میبینی حالت باسکول قدیم استفاده میکردن چون
به آویزون میشده به سقف، بعد میومده پایین تا از روی زمین که تعادل برقرار میشده باسکول قدیم حساب میشده. بله. این هم که به حساب برای سر سفره پدرانمون که میشستن غذا بخورن دست آب بهش میگفتن. آره دستاشونو میشستن و آفتاب و لگن میگن. آره. 7 دست نهار و شام هیچی از اونجا اومده. این ببینید برای که تازه دنیا میومده، برای که میرفته چرا یک صدا بده که به عقب نیفتاده. این بزرگتره، این برای کوچوگه بزرگ سردسته میده، این برای گوساله، این هم برای شتر. که ما دوبارم بزای دوبارم میبستن اینو 4 طبقه‌ش هم هست. آره. و اینو الان ما میخوایم یه نوای روستا رو براتون بیایم. به به. با اجازه خواهش میکنم بفهمید. این نشون میده که این روستا گلو زیاد بوده. اینجا ایالت کالیفرنیا، مزرعه کلانتر، اقامتگاه، بوردریه. به افتخار شما. به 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 به. خیلی زیبا بود، خیلی زیبا بود، خیلی زیبا بود. آینه سنگی. سنگ. شما اینو دست بگیرین. این خودش ها، یعنی چوبش هیچی نیست. این اسمش رو خودش آینه سنگی. کسانی که جهان را به چشم حقارت می‌نگرند از منش پاک بدورند. یعنی همیشه اندیشت مثبت باشه. مثبت میاره، منفی هم منفی. میبینم که اینجا حسابی گرم شد. دور شده. الان اول درکی بشه میریزن. داریم ادویه میزنیم. ادویه مخلوط میزنم. فلفل سیاه میزنم. بله. چیز میخوره. دارچین میزنم. گل زردک. آره. گل زعفران مصنوعی. نمکم چوب کردمش یکم دیگه. بله. به پیاز داغ اضافه میکنم. بله. پیاز داغ. الان به همش میزنم. یه هوا تو بشه، بعد رو بزرگه بشیم. اسم غذا رو نگفتیم. این غذا چی میگن؟ دال. برنج و دال. اسم غذاست برنج و دال. آیا مثلا این غذای مخصوص مثلا هموطنای زرتشتی مونه یا نه؟ بیشتر استفاده میکنن. هموطنای زرتشتی بیشتر درست میکنن. بله. البته غذا هندی هم هست. غذای هند هم، چون پارسیان هند بچه‌های ما که از اینجا بله دیگه اونجا ما خدمت تاریخی با هم داریم. بله. الان آماده شد، من میزن اضافه میکنم. گاز رو خاموش کنید که نسوزید. به دال یا همون عدس قرمز. این باید چقدر بمونه بپزه؟ 20 دقیقه آماده. الان من برنجم کیلو پیش نمی کنم. کتی میپزم. برنج کتی. پس برنج رو دمی میذاریم. کته. اینجا یه اتاق دیگه داریم درسته؟ بله. این اتاق شاهنشینی یکم بالاتره. هم میشه گفت شاهنشینی، هم میشه گفت زمستانه که تشریف بیاریم. ببینید اینجا حالت گنجه داره که این گنجه از این تا این قسمت حالت پستو که وسیله‌ای که مادرها داشتن میذاشتن تو این یه صندوقی بوده. آره، به حالت گاب صندوق براش استفاده میشد. و کتاب اوستا، کتاب مقدس پارسیان. حالا ما راجع به اوستا و زرتشت بیشتر صحبت میکنیم. فعلا این هم اتو زغالی یا به. اما شما چه اتاق اینجا چیه داستانش؟ گفت اینجا زمستانه است دیگه. درا کوچیک و ببخشید خواهش میکنم بفهمید. فقط سیرتون رو مواظب. نه خواهش میکنم. خب چه قطره میکنم قشنگ 1 سانتی قطر داره. به
پیا 70 تاست. چرا؟ چون باری که میاد روش از 2 طرف یا 4 طرف استقامت داشته باشه. اینا بهش میگن فیلپوش. ببینید حالت گنبوزه مسجدیه. از همینطور که مشخصه ببینید 0 شروع میشه 4 گوشه، بعد میاد حالت زیگزال به اینجا. به این گوشه ها رو از اون کنج شروع میکردن. ببین از اینجا 0 شروع میکردن، یعنی سر کلوق به حساب میگیم، سر خشت رو میذاشتن و همینطور میچیدن میومده تا اینجا. 8 تا زاویه تو یه سقف گذاشته. ببینید از اینجا که اومده درست، بله. دوباره از اینجا اومده، دوباره همینطور که اومده، دوباره همینو بالا اومده. بله. تکرار شده و استقامت این سقف با اون سقف بیرون که ما داریم میشه گفت 1000 برابر بیشتره. حالت باری که تحمل میکنه با یک به حساب بالا که پنجره کوچیکو باز کنیم. اینجا کورانه. چقدر تهویه خوبی داره اینجا. نه هوا خوبه خیلی اینجا میشه یک کوران. با یه منقلم بذاری اینجا میشه حمام. قشنگ گرم میشه. درم همون در قدیمی خود در باقی که اینجا همون که گفتم پیجه اون بر کلید میاد تو در که این بسته میشه. اینجا دیگه راحت بودیم. و اینجا جای عبادتگاه بوده که پدران ما در اینجا خلوت میکردن. استفاده اصلیش مال عبادت. بله، همین که سقفم کوتاست برای اینکه پایین نمیتونستن برن، یکی احترامی که جای احترامی هم یه خضوعی میکردن برای ورود به جایی که عبادت میکردن. بسیاری. الان خودتون به این اتاق چی میگین؟ میگیم اتاق پاکیزه، ولی چیزی پاکیزه. هر خونه ای یه اتاق پاکیزه داره. بوله. ببینید ما شما که قدتون بلنده یه مقدار سخته براتون. نه بسیار عالی. و این در پنجره رنگی و چقدر پنجره مال قدیمه. بله این میدونین که ببخشید این رنگ ها قرمز باعث بوده که پشه و مگس دور بشه. برای همین رنگ های مختلف گذاشتن، یعنی فرار میداده دیگه نمیکشت. قربون تو برم. مرسی. شنبت که شما تسی چطوره؟ سلام خانواده برید. ممنون. مادر زن شیفت عوض کرد. رفت یزد که من میخواستم بپرسم الان دوربین روشنه میپرسم خانومی که الان داشتن خداحافظی میکردن مادر خانومتون بودن؟ دختر خالم میشه. من نوه خاله دارم. آره. و شما محبت کرده بودید پلو شما بود، یعنی خواهش ما وظیفه. الان گفتید که چی؟ الان شیفت رو عوض کرد. رفت خونه آقا رستم. آقا رستم زحمتشو کشیدن که ببرن خونه خواهرشون. چون خواهرشون گفتن نمیرسن بیان. خواهر بزرگتر یزد هستن. ما اصلا معرفی نکردیم، اینقدر هولی اومدیم و اینا. بعد عمو شاهرخ خودت معرفی میکنی؟ کوچیک شما بزرگواریم. عمو شاهرخ معروفم. شاهرخ که اینجا اقامتگاه هومو در خدمت شما هست. بسیاره. عمو شاهرخ زرتشتی هستی؟ با اجازه. نه بسیار عالی، بسیار عالی. و این لباسی که پوشیدین چیه داستانش؟ ببین ما پدرانمون خیلی ساده پوش بودن. پارچه‌ای که خودشون میبافتن لباس میکردن. همینطور که الان میبینید. بله. آره بفهمید. جلیقه، لباس پیرن بلند و این دستمالی که دوش میبستن، دستمال سر که برای جلوگیری از آفتاب خوردگی و اگر هم چیزی گیرشون میومد که مثلا صحرا بودن میخواستن بیارن خونه، ساکشون بوده که استفاده میشده. میذاریم 4 گوشی 3 گوش میشه، دولا میپیچیم که آب چیز نشه، بلند نشه.
این از پشت میاریم جلو. اینجا دوتا گیره که نیفته. آره. این عرقچین زیرشه. ببین این عرقچین برای اینکه سر اون که عرق میکنه به اسمش نام خودش روشه. این عرقچین پارچه قدیمیه که همینطور از پدران مونده و جنسش باید جنس خوبی باشه چون به هر حال همیشه رو سرتون. بعد اینم میاد به همین 3 گوش که شد 4 گوشه، اگه الان ما 3 گوش کردیم میاریم اینجا، از اینجا به حساب میبندیم به این صورت، یه اینجا رو تابش میدیم که برمیگرده اینجا به این صورت. بعد این گوشش میره بالا. این الان میاد این بالا، میاد زیر این گره. اینجا تابش میدیم و این قشنگ همه چه خوبم وای میستاره بسته میشه راحت. بسیار عالی. ما در آیینمون رنگ روشن رو داریم. خانوم ها مخصوصا این لچکی و اون مکنایی که دارن، لباسی که دارن، تیکه دوزی بهش میگیم، اینها مثل شمالی ها فرق نمیکنه. این قشنگ پارچه های شاد استفاده میشه. متنوع این لباس صنعتیه، بعد یه لچک هم داری که الان من نوستم. بله جلو پیشون. جلوستر. نه میگم اسم خاصی داره الان این سبزی؟ مکنا. آها این لشک زیبا هم هست. سر میکنه میفته زیر سر، پشتش بسته میشه که جلو عقب نده، بعد مکنا رو میکنه سر. اینم مکناه. اینم همین مکناه که میفته روی لچک. نه میاد از زیر گلو. الان این نخیره ولی این سر میخوره. درسته. اینو وسطش پیدا میکنه، کمکشون کنید. یه دست میبریم بالا، یه دست برمیگردیم روش، سنجاق میزنیم که جلو عقب نشه. چقدر رنگای شاد و زیبایی هم هستن. این هم رنگ زیبایی داره. این زیبایی خانم خودم. بله صد البته بسیار زیبا هستن و سالهای سالی شده در کنار. برای همین بودش که انتخابش کردم. دست شما درد نکنه. خب ما همزمان دارن خانم زحمت میکشن یکی غذای محلی هم دارن درست میکنن. الان وقتش نیست بیاین؟ غذا آماده است، بیام ببینم. غذا هم نیمه برنج تازه دم. تازه دم کردیم. خب شوال یعنی از بالا تا پایین که پا رو پوشونده، پایینش هم کش داره. ببینید گیت میاد که گشاد نیست که پا رو نشون بده، پا رو میگیره. راحت تر برای رفت آمد، راحت تر بر چیزش این راحت. لباس آقایون هم همین بوده، از قدیم همین بوده. بسیار دست شما در نکنه. اینو بهش میگیم صدره. زیرپوشیه که ما همه تن میکنیم. صدره. بزرگامون که در خود یزد الان هستن با همون مکنا و لباس سنت خودشون هم بیرون میاد که نشون میده که مثلا ما همون زرتشتی هستیم. برای مراسم آیینی یا مذهبی لباس خاصی هست یا نه؟ ببینین ما سفیده موبدامون که سفید تن میکنن و در حال نیایش همیشه باید سر پوشیده باشه. برای اینکه ما داریم نیایش میکنیم و با خدای خودمون صحبت میکنیم. زن و مردم نداره، همه خانوما که خب پوشیده است. آقایون هم کلاه سفید داریم سر میذاریم، اگر هم نداریم اونجا که مراسم رو انجام میدن کلاه میارن سر میذارن و همه سر پوشیده. و تو اوستا میگن همه سر بپوشونیم که یعنی همه با هم یک رنگ و همازور باشیم، همازور و هماشو باشیم، یعنی پاکی باشیم. این سفیدی پاکی، یک دست باشیم. این الان آرد میخواین خمیرش آرد گندم میخواین چی درست کنین؟ خب این آرد و مایه خمیر و نمک که خانم اضافه کردن قصد دارن کماج درست کنین. کماج
کماچ شیرین، کماچ شیرین، گل، سوگو و نون تابعی. نون تابعی. به به. لطیف. لطیف. میگن لطیف. نون لطیف من شنیدم، آره نون لطیف. تو روستا نونوایی هست؟ نه. یعنی ما اگه بیشتر نون خودتون میپزین؟ حالا یا تنوری یا تابعی. تابعی. بسیار عالی. گردشگر خارجی ما قبل از کرونا خیلی زیاد. الان کم شده داره؟ ولی الان نداریم اصلا. آره متاسفانه کم شده. بله. ما مسافر عادیش هم نداریم. ای بابا. که برسه خارج. ما قبل از کرونا کارمون داشت خوب میشد، میگرفت، ولی این کرونا همه چیز خراب کرد. بله. حالا انشالله دوباره درست میشه، دوباره سرتون شلوغ میشه. ولی خمیر گرفتن هم زحمت داره. باید میگن 100 مشت میخواد، یه اصطلاحی میگن. همه من با دست میشه، پر باشه که دست دارم. ما جهان دیده تو آشپزخونه با اون سر صدا گفتیم یه بار دیگه بگیم جهان جالب. دوستان به آدم، حالا ما هر واژه استفاده کنیم بعضا میگه که آقا چرا میگی مثلا پیرمرد، چرا میگن پیرزن؟ یعنی کسی که سنش دیگه مسن باشه، معادلش که ما میگیم پیرمرد پیرزن، در شما میگید جهان دیده، جهان دیدگان، یعنی با تجربگان. اگر بگیم پیر میگه نه اینا برای من بیاره، ولی وقتی میگیم جهان دیگه میگیم ماما برایشون تو آب به من بده. یه انرژی جایز نیست. یه انرژی هم میگیره. گذشته از این که احترامی هم هست. بله دیگه. نرگس جان درود بر شما. خسته نباشی. خسته نباشی. غذا در چه حاله؟ غذا داره الان. دارن شربت درست میکنن. به. اشکال نداره. مهم اون چیزیه که از آشپزخونه میاد بیرون. اینم که آرایی بسیار عالی. خب اینم غذای اصلی. اینم که دال که گفتیم در جا افتاده دیگه. بفهمید. نه دیگه قرار شد شما گفتن که آره دیگه. قرار شد شما دیگه دخالت تو کار آشپزخونه. آشپز که دوتا شود غذا خوشمزه میشه. خب این دال قرمز بود که ما این خانم چقدر خوبه، چه لعابی انداخت، چه غلیظ شد. هیچ چی دیگه نداره، فقط عدس قرمز و پیاز روغن و این برنجی هم که دم به صورت دمی گذاشتم، یعنی آبکش نیست. کته آبکش نکردم ولی دونه بس غذامون شد غذای دال خالی بهش میگن دیگه. دال و میگیم ما برنج خورده میشه. خسته نباشید، بقیه رو سر سفره میبینیم. دست شما درد نکنه. جان ببینیم ما اینجا یک چهره رو داریم به نام فروهر فروهر یا فروهر. یک خردمند رو داریم، دست راستش که درازه، راه در جهان یکیست و آنم راه راستی. دست چپش حلقه دستشه که این حلقه به عنوان مهر و محبت که بعدها شد حلقه ازدواج. دو بال داره که بالش بازه. بله. 3 پرده داره: همت و هوخت و هورش، اندیشه نیک، گفتار نیک، کردار نیک. 2 پا داره، دامن پاشه. پرده داره، 3 پرده که همت، هوخت، هورش. اینجا نیک بود. بله. اینجا زشتی ها رو میگه زیر پا بذار. اندیشت رو صاف کن، انرژی مثبت. اون 3 زشتی ها اسم بازم همون همت، هوخت، هورشه، چون فکر و اندیشه است دیگه. بله. فقط زشتی رو میگه زیر پا له میکنه. فکر بد، کردار بد، یقین، پایین بذار. تهمت زدن، اینها رو زیر پا له کن.
این بعد میاد با پرها باز میشه و پرواز میکنه سبکی. این سفره هم که اینجا حالا به ترتیب میایم براش، این برای جشن مهرگان آبانگان. ما اول فروردین حاصلمون رو یعنی بذرمون رو میبریم صحرا، برداشتمون آبان، مهر و آبان که دیگه آخرشه دیگه برداشت میشه. پس اینو بهش میگن سفره‌ای که پهن میکنین میگیم جشن آبانگان، مهرگان. و اینجا گواهگیری که شما میگین عقد، شما میگین عقد، ما میگیم گواهگیری مال ازدواج ما. دولگ نقل آبشن کتاب آسمانی اوستاس، قیچی، نخ و سوزن، دستمال سبز، کلاه سبز، کشتی، تخم مرغ، انار سکه زده، شال رودوش داماد و اون قند و گلاب آینه. اینجا مال سفره درگذشتگانه. قسمت پایین؟ قسمت پایین اصل اینه که گفتیم کشتی بالا. این کشتی مراسم تکلیفمونه، از دختران 9 سالگی، پسرها 12 به بالا. از اون موقع که بچه اومده دنیا اومده تا اون زمانی که این مراسم رو انجام ندادیم میشه زرتشتی زاده، زرتشتی نیست. ولی الان حد تکلیف که رسید بهش میگیم حالا به شما یک مسئولیت، مثل سربازی که میری سردوشی میگیری مسئولیت میره بالا، این هم همینطور مسئولیت رو بهش میدیم. جالب، یعنی که کسی که تازه متولد شده فعلا چون به دین زرتشتی نگیم میشن زرتشتی زاده، چون از پدر مادر زرتشتی میگیم زرتشتی زاده، تا اینکه به اون عقل خودش برسه و خودش از تکلیف کنه. آقا شاهرخ دارن زحمت میکشن و غذا رو میچینن و گفتن رو میز بچینیم یا روی زمین. ما گفتیم اینجا رو زمین بسیار سنتی‌تر و زیباتره. به به، دست شما درد نکنه. ولی آقا شاهرخ الان جلو دوربین کمک میکنن یا نه همش کمک میکنن؟ بله. کمک میکنن همیشه؟ آره. بله. مخصوصا به این موقع داریم بله، ما خانم تایید کردن که کمک میکنید. ببینید استاد، اگر من تو خوردن کمک نکنم رو دستش میمونه. آره. پس من میخورم کمک میکنم تشکرم میکنم که رو دستش هم نمونه. این شد غذایی که درست کردیم. این دال قرمز که جدا کشیده شده، برنج و سالاد و این ترشیه. ترشی چیه؟ بذار من یه لیته است. نه، ترشی لیمو، پوست لیمو. ترشی لیمو و این پیازچو و ماست و این غذا مثل برنج و خورش کشیده میشه دیگه. برنج کشیده خورش میشه و سرو میشه. بفرمایید. بفرمایید. خب این خمیرمون فکر کنم دیگه ور اومده دیگه. بله، مشت دومش هم دادم. مشت دوم هم زدیم. دوباره که باید بردیم. خب این خمیر الان قراره بشه. بله. قراره بشه چی؟ کماچ گل. کماچ گل. مایتابه رو میذارم رو پکبد رو میذارم رو چی روغن میریزم توش. بله، روغن میریزیم. زرچوبه میریزم. زرچوبه ریخته. بله، زرچوبه ریختم تو روغن. یه له تکونش میدم چون زرچوبه زود میسوزه. میذارمش کنار، از گاز میذارمش کنار. و اینجا چه اتفاقی داره میفته؟ گوله های رنگی، تخم گشنیز، گل زرد و کنجد، سیادونه تنظیم میکنم. سیادونه هم داره. بسیارم مفیدن.
اصلا سیادونه زیبا شد. الان در کیک بازی میکنم. یعنی در واقع رودپزه دیگه؟ نه کیک باز. کیک پزه. آها کیک پزه. با چیز عادی هم میشه پخت دیگه. با عادی هم میشه. بسیار. یعنی چقدر باید بمونه خانم؟ الان بزن 25 دقیقه. نرگس خانم در کنار آب پای من میان زحمت میکشن. خدا خیرشون بده. حتی تو رعیت دیشب باور نمیکنه ساعت 12 تا 7 صبح ما تو اون سوزی هم داشته. بله خیلی سرد بود. آبیاری میکردیم زمین کشاورزی داریم. صبح با آبیاری میکردیم. زمین کشاورزی چی داریم؟ فعلا گندم و یونجه است. اینی که الان پختیم داریم میپزه کماچ گل و این کماچ شیری. این شکر رو اینا داره اون نداره. آها. این هل کوبیده. بله. روغن. شکر من در پیوونم ظرفم پیوونه شکرمه که بهش میکنم. ولی یکی میخواد شیرین تر باشه اضافه تر میکنه. یه پیمونه 2 پیمونه. الان من یه دونه لیوان شکرش. یه لیوان شکر. اون خمیرم فکر کنم حجمش بکنم 1 کیلو باشه دیگه. درسته؟ اندازه خمیر این چونه خمیر حدوداً 2 چونه. 2 کیلو. 2 چونه. بعد برای 2 پیمونه دستم باشه. این گلابه. به گلابم معطرش میکنه. اینم کشمش پلویی. اندازه یه مش. پکین پودر و وانیل. یعنی باید اینم بمونه تا کمی ور بیاد. جا بیفته. بعد اینم میزنین تو کیک پز رو در واقع. خسته نباشین. دست شما درد نکنه. ساوات بزرگه به حساب بهش میگیم ساوات مادر. یعنی ساوات هست اینجا چند تا، ولی این ساوات بزرگترین ساوات اینجا برودی آبادی که اینجا بارانداز شترها بوده که اینجا می اومدن کاروان. باراندازه که سکو رو بالا گرفتن. بار شتر که میخواستن خالی کنن راحت باشن. بارانداز شتر. اینجا مغازه قصابی بوده. اینجا به حساب همینطور دکون بقالی و اونم همین برنامه چیز داشت. بعد دهنه آبنبار یعنی راپله آبنبار که الان ما اینجا در پوشش دادیم. اینجا 2 درگاه داره. همین درگاه برای مسافرها که می اومدن استفاده می شده. بله. این آب مخزنش یکیه. از اون ور دور میزنیم آب انبار مخزنش یکیه، ولی محرابه که آب میخواستن بردارن 2 درگاست. این سکه‌ای که ببینید سکه هخامنشی یعنی خدمت این روستا رو نشون میده به عنوان اینکه
چند سال خدمت کرده اینجا. این از 1200 سال عمر این بناهایی که الان خشت و گلی رو نشون میده، 1200 سال اومدن اینجا و مجتمع شده، جمع شدن. ولی عمر بسیار بالاتری داره روستا، چون قلعه نشینی بوده و روستای قدیمی اونو حساب نکردن. اینجا که مرکز روستاست، به حساب ساختمان‌های قدیمی که الان بازسازی شده توسط میراث فرهنگی، بله. اینها همین امسال هنوز تکمیل نیست. روز بخیر. بله. به حساب الان جایگاهی که هستش واسه نور پردازی بشه. اینا همش چیزی که هستش خونه‌های قدیمی که خب الان متاسفانه کوچ کردن، رفتن، کسی نیست. برای همینه که خونه ها داره فرسوده میشه، از بین میره، کسی نیست بهش برسه. و خب بودجم که ناودونای روباز یزد معروفه دیگه، ناودونای دیواری که میاد. این پلی که زده برای که دوتا چیزو نگه داره، دیوارو پس نیاد، چون طول زیاده. بله. برای همین پلو نگه داره. در فابریک خودش که میگن در باقیش میگن، در باقی. این معروف به در باقی. این همان درخت خدمت داره این داره. این هم شاید 200-300 سال داشتم. اینجا الان میایم دوباره برمیگردیم به همون آب انبار. اینجا گفتید چقدر جمعیت داره؟ 29 نفر. 29 نفر. آره. ولی تعداد خونه ها بیشتره، درسته؟ خونه فراوونه، چون الان اینجا کار نیست، جوونا کوچ کردن به شهرهای بزرگ. اینه که خالی از به حساب سکنه نیست، ولی بازم مثلا خالیه. من فکر کنم گاهی روستا، کل روستا وقت میفته دست شما. آبش از کجا میاد؟ قنات داره؟ نه، لوله کشی سراسری شهریه. ولی این آب برای کشاورزی چای عمیق زدن. بله. اینجا همون آب انباره بود دیگه. این آب انباره. آب انباره از این ور. بله. راش از این ور. ببینید 2 درگاه داره، به حساب رچینه داره که این محرابش که میرن پایین آب برمیدارن. بله. اون طرف هم عین همینه. محض هم یکی. اینجا دبستانه که ما کوچیک بودیم، اینجا دایر بود، سپاه دانش، بهداشت، اینا میمدن اینجا درس میدادن میرفتن. دبستان ورجاوند. اینجا چیه؟ این کوچه است، کوچه ایه که الان تشریف بیاریم داخلش میبینیم که 2 تا خانوار تو این کوچه اقامت داشته و الان دارن به حساب درست کردن. این سردرگاهی که الان وارد شدیم در داشت. در رو چون که میخواستن اینجا رو تعمیر کنن، گفتن بس در رو برداریم، اگر نه ما بودجه نمیدیم. پس بنابراین اومدن اینو برداشتن، کوچه یه سره شده. الان 3 تا خونه تو این کوچه است. یکی این دره، یکی هم اینجا که دارن بازسازی میکنن، یکی هم اون ته. کوچه بنبست داره؟ اینجا بنبست. اینجا کوچه های خصوصیه که اگر در داشت میشه دربند. و این هم همون یه نورگیره برای بگم سر هر خونه یه نورگیر بوده دیگه دم درش. برای اینکه میدونید سالن تاریکه، این خودش نور پردازی میکنه. بله. و فضای اینجا رو خنک میکرده. بله. چون هوا میومده. ما قبل از کرونا مسافرهای خارجی زیاد داشتیم، ولی متاسفانه کرونا که اومد به این و ما اینجا سمت خود میتونیم مسافر نداریم. اشکره و نمیدونم آش و سوب و اونا که میپزیم از گرد، از میبد اینا میره با تبلیغات کنیم. حالا ما میدونیم تو گروه، ولی بفرمایید. آقایون کمک ما آماده شد. خسته نباشین. هر 2 تا کماچمون حاضر شد.
به این به. کماچ شیرینه. این کماچ شیرین. اینم کماچ گل. کماچ گل. گل. این کماچ همونی گل که چقدر گردون زیبا شده. تو. چقدر زیبا شده. دست شما درد نکنه. خدا سلامتی بده به شما. برم ببرم بخوره به مدرسه. بله حتما. چه میزون یعنی اوناییم که الان توی قنادی ها هست برشا و حجم و اینا هیچ چیزی فرقی نمیکنه. به به. یک کدوم از اینا هم فکر کنم میتونه روش تزیین بشه روش، نه؟ مثل کلافرنگی میشه. و این سفال میبوده دیگره؟ بله. خورشید خانم. خورشید خانم بله. خیلی هم معروفه. الان اینجا کشاورزیش چیه؟ کشاورزی گندم هست، جو هست، شلغم و چغندر بودش که الان دیگه تموم شد. الان ما گندم و یونجه داریم. گندم و یونجه. آره. این کشاورزی سنتی رو داریم. بله بله. این هم یکی از ثبات‌های زیبا. البته این پایین بوده چون اینجوری می‌خواستن درست کنن انقدر اومده بالا که شیف دادن. بله. این هم برای باعث خیرش اینه که کسی توش نیست، همه داره واریز میشه. نگاه بغلا رو یه آب بارون همه اینا نشست میکنه. اینا. کجا داریم بریم الان؟ ما الان داریم میریم آقل که 4 تا گوسفند داریم و صدا منو فهمید پسرم. صداشونو پسرم صدا منو فهمید، میگه بابا کجایی حسنک. این داستان حسنک کجایی رو شنید، خوندیم که تو کتابا. بوزه پشت دره، الان دره که واکنم میپره بیرون. یه جفت بیا سگم گفت اومدی بابا. این دره رو بذار باز چیکار میکنی؟ ما الان در باز میکنم. این کلید میره تو تجه، یعنی این درز داره. ببینی از اینجا میبینین درزشه. خب این کلید رفت تو این درزه، میبرم جلو میگیرم بالا. اینا ببینی زبونه رو از اونجا باز میشه. میره عقب باز میشه. بله. منم بابا اومدم بابا. آشنا بابا آشنا. اینم بفرمایید بفرمایید. اوی رفیق ما چه بزغالای خوشگلی. فدا جان. نه من اینو میریزم یه خورده جو میریزم. الان میرم علفم میارم. نه در باز بریم با هم بریم. آقا خانم بفرمایید بفرمایید. این فهمیده. بودو ببینم. برو کپل بالا نرو، برو پایین. ها بریم. اینم آقله دختر پسر. چند مرحله بابا چند مرحله داریم؟ جوونه. آره. هم گوسفنده. اون بالا نگاه نشسته، اینجا نشسته. این سرتون
بذاریم من ببینم اینا جایزه به من دادن. جایزه یکی هم اینجا نشسته. نه زمستون پری. خب و صبحونه هم یه جایزه داده. 4 تا هستن. روزی یکی اگر بهمون جایزه داد. جایزه تو برداشتی؟ جایزه هم دست میخوام در ببرم. اینو بذارم تو. جایزه آوردم برای بچه هم. آره دیگه همسایه ها یه میوه چیزی که میخورن پوستشو دور نمیریزن بیارن اینجا. رسمه دیگه همسایه که حیوان ندارم میارم. آره خب حالا اگه تونستی 5 بار پشت سرم بگو این تجه چه تجهیه؟ این تجه چه تجهیه؟ این تجه زبون اولی هم میگیره. این تجه چه تجهیه؟ تو به کدوم قسمتش بگی تجه؟ همون خود زبونه. آره اینم از آقل و ماقل ما. روزی اگرد چیز میکنی؟ نه 2 بار صبح یکی الان. بازم صدای پای منو میفهمن میگن حسنک اومد. کیف میکنن. منم دوست دارم. خیلی کار خوبی کردی اینا رو دوباره نگه داشتی. اونا امیدوارم که من میخواستم راحت دش کنم. خدا وکیل خاطر این زایید دوباره گولم زد. من نمیرم. ما مزرعه کلانتر میبد یزد هستیم. داریم نون لطیف میپزیم و تشکیلات ما که نون لطیف میپزه یا نون تابعی. آره عمو شاروخ هم اینجا نظارت درود داره بر شما. درود وقتتون بخیر. و همسر گرامی که زحمت ها رو افتاده ایشون. تزیینات نون رو میزنیم. تخم گشنیز و گلرنگ و تخم گشنیز. شما مثل من ما دوتا تو امتحان رد شدیم. نرگس اینایی که زدین چیا بود؟ چاشنیز تخم گشنیز کنجد گلزرد. کنجد. ما کنجد فقط. من کنجد رو نگفتم. شما اصلا هیچ موردی رو نگفتی. یک ردیچ. نه عمو شاروخ معلومه که دقت. نه دیگه ضامن شدم تمومه. اصلا خودشه دیگه. خب ما الان عمو شاروخ شما در گویه صحبت کردن با مثلا همکیشای خودتون که زرتشتی هستن زبان خاصی داریم؟ بله. مثلا همش زرتشتی صحبت میکنیم. ما نداریم نون لطی رفشیم خواهد تاوه گمانه یکیش تل شو دومیش خیب با منه سومیش امیز خزا که خیب برد. این الان به زبان زرتشتی صحبت کنیم. دری پهلوی. و بعد بی مدعی کجا تو او که خیب و پیچه بود. تو مشریه. بعد تو مشریه ریجا همون کنجه تو گلزرداگ و تو مگش نیست. تم خیبی دیگه منه نکرگه بریمو بچه. به کاملا الان متوجه میشه. کانال 2 که قشنگ دوستان بچه ها میمدن همیشونی سلام. خیلی خوش آمدی. عزیزم عشقم مرمرت خانم در باز باشه بود. خوش اومدی بابا. شب بخیر بچه.
سلام عزیزم، خیلی خوش آمدی. خوبی؟ اسمت چیه؟ قربانی چه خانم زیبایی. سلام خانم خوشگل. فیروزه خانوم. ایشون فیروزه خانوم؟ فیروزه خانوم، وای چه خجالتی. درود بر شما، خیلی خوش آمدید. بفرمایید. تو ماشین. حالی شما خوبی خانم، سلامت باشید. من فؤادم. حالی شما خوبی؟ حالی شما ممنون. شما خوبی؟ ببین تو رو خدا ما الان صبح تا حالا هستیم اصلا نخندیده. نگاه کن دخترش که چی داره میخنده. یه فرق بین من و شما باید باشه بالاخره دیگه. خلاصه نه ما دوست داریم بخندیم. خب دیگه خودت تابلو کرد. الان آره بعد اون بودش که رفتیم دنبال موسیقی. آره این برنامه تو آزادی Hakikaten vater varmadın hiç oyum. مال مطمئن. تو واسه مثلا خورد که ببینم چقدر شد. الان جالب شد برای من. الان به چه زبونی داری صحبت میکنیم؟ دری. به زبون دری. جانم. اصلا میبینم واسه خیبا؟ هم واسه تأثیر خیلی باید گم اوشو او بشو. آتیش شام هستم شلنگ آب تو دستم آتیش خیلی خطر داشت شلش درد سر میکنه دود میکنه یه سر را بوب میکنه با هر مواظب باشیم شعر خواننده باشیم باید مراقب باشیم از آتیش. آره آره. این شعر آتیش نشان بود. آره. آفرین کجا یاد گرفتی؟ مهدمون تونده بود چون پخنوتی من اینقدر میدونم الان راجع به بادمجون داری صحبت میکنی که خردترش کنم یا نه درشترش خورد کنم. درسته؟ آره یه بخشیش دقیقا همین بود. یه بخشیش که زود باشیم غذا پخته نمیشه. خب اما ما چه غذایی درست میکنیم؟ خورشت گله همین خورشت کلم؟ گله همین که شما بهش میگی یتیمچه شما بهش میگید یتیمچه ما بهش میگیم خورشت گله همین گله همین تو گوشه یعنی قاطی هم یعنی همه چیزو قاطی میکنیم همه سبزیجات اینا رو با هم قاطی میشه همه خوب میشه اینشوری میکنیم تو دیگ بعد روغن ادویه همه چیزش میکنیم میذاریم تو خودش پخته بشه دیگه سرخ هیچ چی سرخ نمیکنه اما میدونه چجوری جمعش کنه تو بیا اما این کار هست و آمه باید خشونن مامان دوزانون آفرین نه کاروش دار تو اشفاک این نشکر بیفتی همشون کنده نه خیرم زیبی تخنوتی زیبی که چیش یاگره من بابا خب الان باید بشوریمش. کم کنم بله الان آب اضافه میکنی یا نه؟ بله آب اضافه میکنی الان؟ آب نه چون خودش آب داره. آره متوجه شده خودش آب میندازه. زردچوبه این ادویه مخلوط این ادویه مخلوط دستوزا خودشه هم چیه؟ درود بر شما. ادویه مخلوط چیا داره؟ ادویه مخلوط هم 13 تا چیز قاطیه شوخی نه فلفل سیاه ادویه محلی هم هست درسته تو ادویه مخلوطه؟ دارچی؟ نه خودش مثل ادویه کاری میشه دیگه ها؟ ادویه مخلوطه هست در بازار رنگ مثل ادویه کاریه آره طبعا اونجور چیزیه ولی خب حالا اینم نمک بسیار عالی.
بعد یکم روغنش هم میزنیم. آها. درشو میذاریم و بعد حالا برای که ادویاش مخلوط بشه بلدی میخواد. ریزه‌کاری مامان‌هنسی خب حالا این الان فکر کنید چقدر طول میکشه؟ چقدر طول میکشه؟ تقریبا نیم ساعت دیگه. نیم ساعت این باید بپزه. نیم ساعت یه دیل رو میکنیم تا بعدش ببینیم پخته شده. بس وقت اولی تایم اولیه نیم ساعته. بسیار عالی. گوجه هم داره که گوجهش هم خورد میکنه وقتی که سیب زمینی و مواد اون اون آخرش پخته اضافه میشه. اون حالا دوباره میگیره. عموما غذا وقتی بوش راه افتاد یعنی که آماده داره میشه. نم گوجه الان نیم ساعت اینا پختن گوجه رو گوجه رو خورد میکنیم. سیب زمینی هویجش پخته شده. گوجه رو خورد میکنیم میذاریم پشتش تا گوجهاش پخته بشه. غذای ما آماده. آره اینم برای خودش آب میندازه و پخته میشه. یعنی الان دوباره باید یه 10 دقیقه رو بی باشه فکر کنم درسته؟ بسیار یه روبی هستش. چیز نیست همینجور غذا باشه بهتر. اون یکی هم برده. اون یکی دل سرم برده. نکنه به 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 بسیار هنرمندانه. این غذایی که گفتید اسمش چی بود؟ اسمش چی بود خاله نرگسی؟ این غذا خورشته گله همین. خورشته گله همین. گله همین یعنی یعنی قاطی هم قاطی. همه چیز رو خورد میکنیم تو دیگو بذاریم پخته بشه. همون یتیمچه بود. بله. آره. همون شما به نام اورمزد بخشاینده بخشایشگر مهربان. شنوت رهبر مزدا الشنبو و اشتم استی اوشتا استی اوشتا احمای یدشایی و اشتای الشم به رهبران مزیسنو زراتوش ریش بیده و اورد کشو ای بی سوتر مایی ای بی گیایی اشانه اشیرت و یسنویچه وحمایچه شنوتایچه فرسستگیچه برادت بیسبام هوشیایته زرتوش رمایچه اشانه اشیرت و یسنویچه وحمایچه شنوتایچه فرسستگیچه احمای آسنام چیز فرزنگتیم احمای درقان درقوجیتیم احمایی بیشتم اهم اشانام رو چند کم بیست با خاطرم. خب این آبشن برای بدرقه شما که به سلامتی به سفر خود ادامه بدین. خواهش میکنم. آب روشنایی و آبشن هم بلگ سبزی که همیشه سبز و خرم بسیار عالی. چه جالب. یعنی تو آب برگ آبشن میریزید؟ آبشن میریزیم. من اینو الان آب دیده بودم میریزن پشت پا ولی که آبشن اینم بار اوله. آره. چند تا بار اول اینجا دیدیم. خواهش میکنم. بسیار دست شما درد نکنه. خیلی محبت کردین. خاله نرگس دست شما درد نکنه. ان شاءالله که پر برکت باشه، پر روزی باشه و سلامت در کنار هم باشید. خیلی خوش گذشت. ما از تو که دل خوشحال بودیم که خدا شما دیگه زحمت تو کشو تشریف دورد و ما مشتاق دیدار شما هیم هر یوهین تنه درست بین دل خش و ما اوبشنجی بدرقه شما ریجیم که سعی سالم به هر یوگی دو سر انجام برسنی و موفق و پیروز بین. درود بر شما. خدا نگهدار. خدا نگهدار. سفر خوبی داشته باشین و امیدوارم که مشتاق دیدار مجدد. هر جا میرین سعی و سالم دل خوش. خدا نگهدارتون.